ماها اگه بودیم آقا ماها مسئول گزینش کربلا بودیم 2/3 یارای امام حسین رو رد میکردیم، میگفتیم شماها به درد امام حسین نمیخورید. خیلی راحت این مردم رو دور ما خیلی راحت این مردم رو دور میریزیم، میگیم به درد امام زمان نمیخوره. بعضیا هستن آدم نگاهشون میکنه میگه اینا نفر اول شهادت با امام حسین. بعضیا هستن آدم نگاهشون میکنه میگه اینا نفر اول شهادت با امام حسین، در حالی که اصل شب عاشورا پیش بیاد خیلی از این هیئت دارا و تسبیح به دستا استخاره میکنن خوب در نمیاد. ما هر قبول میکردیم، ما وهاب مسیحی قبول میکردیم، ما زهیری که سابقه جنگ با امیرالمومنین رو داشت قبول میکردیم. ما خیلی راحت این مردم رو دور میریزیم، میگیم به درد امام زمان نمیخوره. شهید مجید قربان خانلو از بچه محلای ما بود، وقتی داشت میرفت مدافع حرم شد تو قهوه خونه به رفیقاش گفت بچه ها من دارم میرم مدافع حرم شم. رفیقش تعریف میکن میگفت این گفت من دارم میرم مدافع حرم شم، ما خندمون گرفت گفتیم نگاه کن بچه ها مجید داره میره مدافع حرم شم. میگفت داشت میرفت ما به مسخره بازی چایی ریختیم پشتش، گفتیم برو برگرد ان شاءالله که سالم برگرد. مجید رفت شهید. خیلی از اینایی که ما دور میریزیم سر به زنگا معلوم میشه چند